نزدیک غروب آفتاب است. آی آدم ها که بر ساحل نشسته شاد و خندانید، یک نفر در آب دارد می سپارد جان، یک نفر دارد که دست و پای دایم میزند روی این دریای تند و تیره و سنگین که میدانید. آن زمان که مست هستید از خیال دست یابیدن به دشمن، آن زمان که پیش خود بیهوده پندارید که گرفتستید دست ناتوانی را تا توانایی بهتر را پدید آرید، آن زمان که تنگ میبندید بر کمرهاتان کمربند، در چه هنگامی بگویم من یک نفر در آب دارد میکند بیهوده جان قربان. در فروبند که با من دیگر رغبتی نیست به دیدار کسی، فکر کن خانه چه وقت آبادان بود بازیچه دست هوسی. خشک آمد کشتگاه من در جوار کشت همسایه، گرچه میگویند میگریند روی ساحل نزدیک، سوگواران در میان سوگواران، قاصد روزانه ابری دار و کی میرسد. با چشمها ز حیرت این صبح نابجای خشکیده بر دریچه خورشید چارتاق، بر تارک سپیده این روز پابزای، دستان بستم را آزاد کردم از زنجیرهای خواب، فریاد برکشیدم اینک چراغ معجزه مردم، تشخیص نیم شب را از فجر در چشمهای کوردلیتان سوی به جای اگر مانده است انقدر، تا از پیستون نرفته تماشا کنید خوب در آسمان شب پرواز آفتاب را، با گوشهای ناشنواییتان این طرفه بشنوید در نیم پرده شب آواز آفتاب را. دیدیم گفتند خرد مینی پرواز روشنش را، آری مینی به شادی از دل فریاد برکشیدند، با گوش جان شنیدیم آواز روشنش را. Yeah.
شب نیست، ماه نیست، نه روز و نه آفتاب. ما بیرون زمانی ایستاده ایم با دشنه تلخی در گرده های من. هیچ کس با هیچ کس سخن نمی گوید که خاموشی به هزار زبان در سخن است. در مردگان خیش نظر می بندیم با طرح خنده ای و نوبت خود را انتظار می کشیم بی هیچ خنده. آه اگر آزادی سرودی می خواند کوچک همچون گلوگاه پرنده ای، هیچ کجا دیواری فرو ریخته بر جای نمی ماند. سالیان بسیار نمی بایست دریافتن را که هر ویرانه نشانی از غیاب انسانی است، که حضور انسان آبادانی است. همچون زخمی همه عمر خوناب چکنده، همچون زخمی همه عمر به دردی خشک تپنده، به نعره چشم بر جهان گشوده، به نفرتی از خود شونده. قیاب بزرگ چنین بود، سرگذشت ویرانه چنین بود. آه اگر آزادی سرودی میخواند کوچک کوچکتر حتی از گلوگاه یکی پرنده. ملت علاقه به روحانیت دارد، نایب امام میدوند اینا را، نایب پیغمبر میدوند اینا را. برای طالقانی این نایب پیغمبر ما علت را خودش نقل می کند. این که من تو سرم می زنم برای این است که نایب پیغمبر رفته. باری من با دهان حیرت گفتم ای یاوه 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 خلایق مستید و منگ، یا به تظاهر تزویر می کنید، از شب هنوز مانده دو دانگی، ور تائبید و پاک و مسلمان نماز را از چابشان نیامده بانگی. هر گاو گند چال دهانی آتش پشان روشن خشمی شد. این گول بین که روشنی آفتاب را از ما دلیل می طلبد. طوفان خنده خورشید را گذاشته می خواهد با اتکاب ساعت شمات دار خیش بیچار خلق را متقاعد کند که شب از نیمه نیز بر نگذشته است. طوفان خنده من درد در رگانم، حسرت در استخوانم، چیزی نظیر آتش در جانم پیچید. سر تا سر وجود مرا گویی چیزی به هم فشرد، تا قطره ای به تفتگی خورشید جوشید از دو چشمم. از تلخی تمامی دریاها در اشک ناتوانی خود ساغری زدم. آنان به آفتاب شیفته بودند زیرا که آفتاب تنها ترین حقیقتشان بود، احساس واقعیتشان بود. با نور و گرمیش مفهوم بیریای رفاقت بود، با تابناکیش مفهوم بیفریب صداقت بود. ای کاش می توانستند از آفتاب یاد بگیرند که بیدریغ باشند در دردها و شادیهاشان، حتی با نان خشکشان، و کاردهایشان را جز از برای قسمت کردن بیرون نیاورند. افسوس آفتاب مفهوم بیدریغ عدالت بود و آنان به عدل شیفته بودند، و اکنون با آفتاب گونه ای آنان را این گونه دل فریفته بودند. ای کاش می توانستم خون رگان خود را من قطره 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 بگریم تا باورم کنند. ای کاش می توانستم یک لحظه، می توانستم ای کاش بر شانه های خود بنشانم این خلق بیشمار را، گرد حباب خاک بگردانم تا با دو چشم خیش ببینند که خورشیدشان کجاست و باورم کنند. ای کاش با این همه ای قلب در بدر از یاد مبر
که ما من و تو عشق را رعایت کرده ایم. از یاد ببر که ما من و تو انسان را رعایت کرده ایم. خود اگر شاهکار خدا بود یا نبود.